به نام خدا، سلام عرض می‌کنم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید و عزیزانی که صدای منو در پلتفرم‌های دیگه میشنون. خیلی خوش آمدید. در ادامه بحث سوریه خب حتما از حوادثی که داره اتفاق میفته کاملا آگاه هست دیگه در این چند روز گذشته و اتفاقاتی که بعد از سقوط دولت بشار اسد در سوریه رخ داد. ما شاهد آغاز یک روندی بودیم که پشت اون روند آمریکا و اسرائیل سعی کردن، البته کشورهای مثل ترکیه، قطر، جای دیگه هم بودن، سعی کردن طرحهایی رو به صورت موازی اجرا کنن. قبل از که بخوایم ادامه بدیم حتما برید اخبار این چند روز گذشته رو اگر نگاه نکردید یک مروری داشته باشید. من سعی کردم خلاصه این اخبار در کانال تلگرامی ایران شهر خورشید بذارم، لینکش تو قسمت توضیحات هست. این اخبار مروری داشته باشید که بدونید چه خبره. دوستانی که حالا از اونجا اومدن حتما خبر دارن جزئیات، چون تحلیل‌های کوتاه اونجا زیاد می‌ذاریم. قضیه از چه قراره؟ ببینید، قبل از که بخوایم شروع کنیم دوباره یه نکته دیگه هم خدمتتون عرض کنم. اونم اینه که در هر دوره زمانی شما باید انتظار اتفاقات یا رفتارهای جدیدی از گروه‌ها و قبایل یا حتی نیروهای نیابتی هژمون داشته باشید. هژمونی که در غرب هست، آمریکا هست، بعد از اتفاقاتی که افتاد بعد از 7 اکتبر و اون اتفاقاتی که افتاد مجبور شد در نهایت آمریکا مستقیم یمن حمله کنه که اونجا شکست خورد، آتش‌بس رو پذیرفت. اینها یک سال خورده که البته به قول خودشون سالیان سال برای حمله به ایران آماده شده بودن، به ایران حمله کردن، یک حمله غافلگیرانه که حالا نوع حمله، شکل حمله، اینها رو بعداً در یک تحلیل تخصصی به صورت ویژه خدمتتون عرض می‌کنم که اینا چطوری حمله کردن، چطوری غافلگیر کردن فرمانده های ما رو، با اینکه از ساعت‌ها قبل فرمانده ها خبر داشتن که این حمله بخواد اتفاق بیفته و باز اینها انتظار داشتن حکومت ایران تغییر کنه یا ایران تبدیل به یک سوریه مثل این بشه. اما تمام برنامه‌هاشون به هم خورد. مجبور شدن بعد از پرداخت هزینه‌های زیادی که یکی از اون هزینه‌ها این بود که تمام دنیا دیدن که چطوری پایتخت اسرائیل داره شوک زده میشه و هر کسی میتونه این کار انجام بده، کافی نزدیک بشه به ایران. یمن داره این کار انجام میده روزانه، بقیه هم داشتن میدیدن دیگه. اینها مجبور شدن به سراغ و طرح ویژه خودشون در سوریه برن. بعد از اینکه این دولت بشار اسد سقوط کرد، اینها انتظار داشتن سوریه رو تبدیل به یک اردن دیگه کنن، یعنی سعی کردن با همکاری ترکیه و کشورهای عربی منطقه اینها بیان یک دولتی در سوریه مستقر کنن که اول برده و دست نشانده آمریکا و غرب باشه، فرمانهای اونها رو اجرا کنه، اوامر اسرائیل اجرا کنه. دوم، به شدت ضعیف باشه در بخش حمله خارجی که بخواد وقتی برای اسرائیل تهدیدی باشه. به همین دلیل اسرائیل شروع کرد از زیرساخت‌های نظامی سوریه رو بعد از سقوط دولت بشار اسد هدف قرار دادن. هر جایی که دستش رسید زد و تقریبا جای سالمی تو سوریه نذاشت. یه مصطلح سبک نیمه سنگین، نهایتاً چند تا قبضه توپخانه که اونم در قسمت‌های دیگری بود برای تروریست ها و گروه های دیگه باقی مانده. مابقیش هم اخیراً داره وارد میشه از طریق مرزهای ترکیه و اردن. قاچاقی سلاح‌های سنگین داره به سوریه قاچاق میشه و همه اینها باعث شد که سوریه رو اینها بخوان سعی کنن به حالت یک دولت مثل دولت اردن نگه دارن. فعلا ضعیف شده که یک سری تغییرات ارضی، یعنی تغییرات سرزمینی داخل سوریه رخ بده، یک سری مدیریت‌های قومیتی انجام بدن، همون کاری که در پاکستان انجام دادن، در بخش بلوچستان ایران و پاکستان و یا در نقاط دیگری که یک قوم بود که اومدن بین این قوم و خط مرزی کشیدن، از هم جدا کردن. برنامه این بود که این کارو در سوریه انجام بدن که اون مبدأ اختلافات داخلی سوریه برقرار بمونه و بعد از اون به سراغ این رفتن که سوریه رو به صورت یک دولت یکپارچه ضعیف نگه دارن که براشون کار کنه. اما اتفاقاتی که در اون حمله که به ایران انجام دادن، اون شکستی که خوردن، باعث شد که دوره این کارم تغییر کنه. ببینید، قطعاً اونها میدونن ایران بیکار نمیشینه، فعالیت‌های سراسرزمینیشو تغییر میده، بخش امنیتیشو تغییر میده، سپاه قدس ایران به سرعت وارد عمل خواهد شد و هدف اینه که ناامنی رو از طریق مرزهای خود ایران ببرن سمت مرزهای فلسطین اشغالی. قبلا که دولت بشار اسد بود، اگه یادتون باشه، عده تو ایران شعار میدادن نه غزه نه لبنان، جانم فدای ایران. هدف این بود که این لبنان و سوریه رو جدا کنن که تنش بیاد داخل مرزهای ایران و امروز مردم ایران اینو کامل فهمیدن. حتی سیاسیون احمقی که قبلا این شعارها رو میدادن امروز فهمیدن که تا زمانی که دولت بشار اسد بود، تا زمانی که حزب الله در اوج قدرت سابق خودش بود، اسرائیل جرئت نمیکرد چپ به ایران نگاه کنه. فرماندهان ایرانی به خاطر همین امنیتی که سردار سلیمانی عزیز و بقیه دوستان و یاران شهید و فرماندهان زنده اون موقع محور مقاومت به دست آورده بودن،
در زمان اربعین حسینی پیاده میرفتن کربلا میومدن. هیچ کس هم جرئت نداشت به اینها اشاره کنه. اونم تو عراقی که تحت اشغال دواعش و چیزای دیگه بود. شما فکر میکنید مثلا اسرائیل اون موقع سعی نمیکرد که اینها رو ترور کنه؟ دستش نمیرسید مثلا بخواد این عملیات انجام بده، جرأتشو نداشت، چون بالای سر چماق حزب الله بود، سوریه بود، مرز زمینی داشتیم ما با اسرائیل، مرزهای مدیترانه داشتیم، محور مقاومت یک پارچه بود. بعد از فروپاشی سوریه خب این از دست رفت دیگه. ایران مجبور شد به خاطر جهلی که رسانه‌ها تو ذهن مردم سوریه کرده بودن، بخشیش هم خیانت دولت حسن روحانی بود که در داخل ایران اون زمانی که باید در سوریه سرمایه گذاری میکرد نکرد. ترکیه و بقیه کشورهای عربی اومدن اون کارهایی کردن که سودش حتی به ایران میتونست برسه، رسید به جیب اینها، رفت جنگشو ایرانی‌ها کردن، محور مقاومت کرد، پولش تو جیب ترکیه و کشورهای دیگه رفت به خاطر بی‌لیاقتی برخی از عوامل دولت حسن روحانی. بگذریم. خب الان شرایط تغییر کرده. اسرائیل میدونه که موجودیتش به شدت به خطر افتاده. این چیزی که رسانه‌ها میدن این قدرتمند فلان، اینا رو بذارید کنار. واقعیت رو در خود اسرائیل ببینید. همشون دارن فرار میکنن. هر کسی که سرش به تنش میارزه منتظر یه هواپیما بشینه سوارش در بره و خانواده‌هاشون حداقل خود فرماندهان ارشد دارن خارج میکنن. حتی بحث‌های در داخل اسرائیل هست که چرا این اتفاقات داره میفته، مگه بقیه شهروندان اسرائیل اینها آدم نیستن؟ شما چرا این کارو میکنید؟ حالا گندش مرحله به مرحله بالا میاد. یعنی هر چقدر بگذره اون ضعف‌هایی که اینها در اون حمله که به ایران داشتن پیدا میشه، اینها مجبورن رسانه بشه. دولت نتانیاهو تحت فشار شدید قرار داره. خب وقتی فشار بهش میاد داره سقوط میکنه، یعنی چی؟ یعنی نتانیاهو هفته بعدی ممکنه بره زندان، اصلا بهش رحم نمیکنن. تمام کاسه کوزه های شکست رو سرش خورد میکنن. برای که این اتفاق نیفته مجبور بحران رو تشدید کنه. بحران در غزه، در لبنان و جاهای دیگه. یکی از جاهایی که داره تشدید میکنه سوریه است. خب سوریه چندین مرحله داره. مرحله اول، سطح اولش اینه که از قدیم شنیدید دیگه، میگن شهری که کلانتر نداشته باشه قورباغه هم هفت‌تیرکش میشه. خب در سوریه که دولت مرکزی ساقط شده، تروریست ها اومدن رأس کار، هر کاری بخوان انجام میدن، پاسخگویی نیست اصلا. زنها رو میدوزن، دخترها رو میدوزن، اینها رو به عنوان برده جنسی میفروشن یا هزار تا غلط دیگه میکنن. غارت اموال انجام میشن. قبایل یا اقلیت های اینها به شدت در خطر هستن. خب در حالت عادی اینها سعی میکنه هر کس بره برای خودش هم شده، امنیت خودش هم شده، 4 تا سلاح بگیره دست کاری انجام بده. از اون طرف به علت نبود مدیریت واقعی حاکمیتی، اینها دارن میبینن، اون رهبران قبایل حس میکنن که به زودی بحران غذایی هست، بحران امنیتی هست و اینها مجبور هستن برای اینکه بتونن خودشون رو نجات بدن یا به این بهانه دارن شروع میکنن حمله میکنن، اقلیت ها رو حذف کردن. این مرحله اول ظاهر کاره. اما مرحله دوم چیه؟ مرحله دوم همون طرحی بود که اسرائیل و آمریکا پیش از این دنبالش بودن. اونم این بود که بیان سوریه رو از نظر قومیتی، از نظر بافت ملی، ناسیونالیسم عربی اینها رو در هم بشکنن. دیگه هیچ چیزی به نام یک کشور واحد سوریه جز این که حالا یه سری مرزها روی نقشه باشه وجود نداشته باشه. اینجوری اسرائیل میتونست از طریق دروزی ها و بعد بخش مرکزی و جنوب سوریه که با مرز اردن هست، اینها خودشون رو برسونن به منطقه کردستان سوریه، جنوب کردستان سوریه، از طریق فرات اینها راه دسترسی پیدا کنن به بخش کردستان سوریه. اونجا PKK هست، اینا خودشون میگفتن کریدور داوود، حالا یا اسامی دیگه میذاشتن، از طریق کردستان سوریه و عراق برسن به مرزهای ایران که به باکو و ارمنستان هم که حالا قراره بیان بگیرن و یک دسترسی کامل داشته باشن به دریای مازندران. اینو در پاسخ به دسترسی ایران به مدیترانه میخوان انجام بدن. خب اسرائیل که خودش واقعا کاری نیست، خودتون دارید میبینید که پشت پرده این ماجرا آمریکا و ناتو، یعنی اون جنگ‌های تمدنی یا اون جنگ‌های جهانی سومی که داره رخ میده، مقدماتش داره آغاز میشه بین محور شرق و غرب. الان اسرائیل داره به عنوان یک نیروی نیابتی بازی میکنه. خب فقط اسرائیل نیست، کشورهای عربی، ترکیه و کشورهایی که مثل اردن و مصر هم اینها بازی‌های مشابه داشتن، با همکاری میکردن با آمریکا. زمانی که محور مقاومت به اسرائیل حمله میکرد، اینها همه پشت اسرائیل ایستاده بودن، حمایت کامل داشتن از موجودیت اسرائیل که این هست نشه. همشون میگفتن ایران اگر از سوریه بره مشکل سوریه حل میشه. خب ایران رفت و اون اسلام آمریکایی که در ترکیه و بعدش هم در عربستان اخیراً توسط بن سلمان پیاده شده، به همراه اون ذهنیت ساختارهای نظامی سابق داعش و تروریست‌های دیگه در سوریه پیاده شد. اون تروریست سابق و جولانی رو برداشتن، اسمش رو عوض کردن، گذاشتن احمد، بعد کت شلوار کردن تنش، به عنوان نماینده اسلام آمریکایی اونجا پیادهش کردن. خب انتظار داشتن که سوریه حداقل شبیه اردن بشه، در ظاهر بیان در پایتخت چند تا کار انجام بدن، کارهای رسانه‌ای انجام بشه، به مردم دنیا بگن آقا، یا مردم منطقه بگن دیدید آقا ایران بود این بحران ایجاد میکرد.
و الان ایران که خارج شده امنیت در داخل سوریه پخش شده و این خواست مردم سوریه بوده. در داخل ایران بی‌شرف‌هایی در فضای مجازی اومدن این حرفا رو زدن، بی وجودهایی که خائن به کشور هستن یا احمق هستن، یعنی نهایت حماقت رو داشتن، اومدن این حرفا رو زدن که سوریه پیروز شد، مردم سوریه پیروز شدن، امنیت در سوریه پیاده شد، نمیدونم ترامپ تحریم‌های سوریه رو برداشت و مردم سوریه دیگه فقط در رفاه خواهند بود که فردا دیگه سوریه میشه سوئیس و هزار تا از این بحث‌های دیگه مطرح شد در خود فضای مجازی ایران. و این بی‌شرف‌ها و این خائنا بی‌حیاها این حرف‌ها رو تکرار می‌کردن و الان که افتادن به جون هم دیگه، مردم سوریه دارن همدیگه تیکه پاره میکنن و دشمن اصلیشون که بیرونه با ایستاره و حمله کرده الان اومده تا 5 کیلومتری دمشق اسرائیل، کسی کاری بهش نداره، اصلا نمیبیننش و حالا اینها لال شدن، اومدن پیام‌های قبلشون رو یواش یواش دارن حذف میکنن چون میدونن چه خبره، میدونن که الان دیگه تمام مردم منطقه و خصوصا مردم ایران دارن میبینن تا زمانی که محور مقاومت اونجا بود، روایتی که از اسلام شیعی یا اسلام محور مقاومت میشد که شما دیدید در زمانی که از 7 اکتبر به بعد جنگی که بین محور مقاومت و اسرائیل بود، بسیاری از مردم اهل سنت منطقه اومدن گفتن ما از نظر سیاسی شیعی میشیم، یعنی اون گفتمان یا اون خوانش اسلام شیعی که تحت کنترل ایران و یارانش در منطقه داره اجرا میشه، در مقابل اون اسلام آمریکایی که ذلیل شده هست، در مقابل اسرائیل حرفی واسه گفتن نداره. یولانی نمایندش میگه آقا بیا جنوبو بگیر، شمالو بگیر، غربو بگیر، شرقو بده بره، فقط شما بذاری ما تو دمشق و 4 تا حلب و مثلا شهر دیگه حکومت کنیم، همین نمازمون رو بخونیم تو مسجد امادی دمشق نماز بخونیم. یا اخیراً گفته که اسرائیل دشمن ما نیست، دوباره دشمن اصلی ما جهل است و فلان چرت و پرتا، همون حرفایی بود که به اسم روشنفکری در ایران بیان میشد. آقا جنگ چیه، آقا موشک به درد نمیخوره. یه پسری بدبختی علم کرده بودن از کدوم روستا کدوم شهرستانی بود، 4 تا پیرمردم کنارش بود، یک بنر دستش بود، میگفت بدون موشک ما بدون موشک زنده میمانیم اما بدون بلوط نه. خب الان دیگه همه مردم ایران دیدن پرویز پرستویی، اون افراد سلبریتی های دیگه، اینها با توییت هاشون نمیتونن امنیت زنان ایرانی رو حفظ کنن. کسانی که در زن زندگی آزادی میومدن مدعی میشدن که ما برای امنیت و آزادی زنان ایرانی داریم میجنگیم یا توییت میزنیم یا علیه حاکمیت رفتار میکنیم، همه دیدن اینها همه حرف مفت بود. زمانی که دشمن حمله کرد، همون کسایی که اینها بهشون میگفتن افراطی، ارزشی، سپاهی، پاسدار، اونها با موشک‌ها و تجهیزات نظامی که سالیان سال فحشیشو خوردن هستن از قبل همین سیاسیون یا رسانه‌ای هاشون یا اون سلبریتی خائن فحش می‌خوردن، توهین می‌کردن بهشون، اونها اومدن امنیت همین زنان ایران حفظ کردن. و الان مردم دارن می‌بینن در سوریه که ایران تا زمانی که بود اسرائیل جرئت نداشت 1 متر پیشروی کنه، هیچ کدوم از این اتفاقات نمیافتاد، یک زن برده نمیشد. تو این منطقه که الان دیگه ایران از اونجا خارج شده، تمام این اتفاقات داره میفته، مردم سوریه به جان هم افتادن. دیگه گروه تروریستی داعش و تحریر شام اینا فقط نیست، الان قبایل سوری جمع شدن افتادن به جون هم دیگه. خب مردم ایران و مردم منطقه همه دارن اینو میبینن دیگه، دارن میبینن که موشک امنیتشون رو حفظ میکنه، بخش نظامی امنیتشون رو حفظ میکنه. و دیگه اون طرحی که اینها دنبال میکردن که در سوریه بیان یک اردن ایجاد کنن، نمیدونم یک حکومت یک پارچه ایجاد کنن، ترکیه نفوذ داشته باشه، ولی اینا به هم خورد. از طرف دیگه اسرائیل سعی میکرد بین خودش و ایران بیاد کشورخواهی قرار بده که اینها به عنوان ضربه‌گیر باشه، مثل اردن که یه زمانی درگیری ها آغاز شد حداقل از طریق مرز زمینی درگیری نباشه، مرز هوایی باشه. اسرائیل نماینده هژمون غرب، اونها با جنگ افزارهایی که دارن بیان از طریق هوا حمله کنن و ایران رو مثلا شکست بدن یا تغییر رفتار ایجاد بشه. اما خب دیدن این سیاست شکست خورد، ایران با موشک‌های شخم زد و اگر این جنگ ادامه پیدا می‌کرد قطعاً با تضعیف بیشتر اسرائیل حالا حملات زمینی هم آغاز می‌شد، یعنی خود حماس هم حمله می‌کرد، حزب الله هم ممکن بود حمله زمینی انجام بده، از سوریه اتفاق بیفته، چون دیگه اون دولت مرکزی که در اسرائیل بود روز به روز ضعیف‌تر می‌شد. و شما حساب کنید اینها 1 سال و نیم نتونستن 4 تا اسیر رو از تو غزه که شخمش زدن بیرون بیارن و حالا ضعیف میشد، هر روز میمونه اسیرهای بیشتری گرفته میشد، یه سنگ روی سنگ بند نمیشد. خب اینجا یه اتفاق دیگه باید رقم میخورد، یک طرح نقشه جدیدتری باید رقم میخورد که کل ساختار بازی منطقه رو تغییر بدن و این تغییر باعث بشه که این جنگی که امروز بین ایران و اسرائیل شروع شده، یعنی اسرائیل حمله کرده، قول رهبر اینا حماقت محض بود، واقعا حماقت بود، تمام تیم 20 ساله جاسوسیشون رو سوزوندن، بخش اعظم زیادشون رو دستاشون رو رو کردن. فرماندهان ایرانی که یواش یواش برخی از اونها داشتن به سمت سیاسیون کشیده میشدن، حرفای خوب مثلا میزدن ما اهل دوستی و صلح و صفا هستیم، این حرفا رو داشتن به دشمن
پاس ضعف میفرستادن برخی از این عزیزان، ناخواسته البته، که من اون مشاورانشون رو میشناسم برخیشون رو. این مشاوران اصلا اینها کسانی هستن که برای این حرف زدن ها اصلا آوردنشون گذاشتن اونجا، کاری نداریم. اونها به خودشون اومدن، سیاسی رو ما به خودشون اومد فهمید چه خبره. دشمن رحم نداره، مردم عادی که خوبه زن و بچه و خانواده فرماندهان هم میزنه، اصلا کاری به اینها نداره که بگیم اینها خانواده غیر نظامی هستن یا فرمانده تو خونش نبوده. اصلا این حرفا نیست که میزد، اصلا به صورت حالت مافیایی ترور میکرد. خب به وضوح حرفی که سالیان سال ما داریم میزنیم و درک کرد. و اون حرف چی هست؟ اونم اینه که یک جنگ موجودیتی بین ایران و هجوان غرب به رهبری آمریکا و نوچه اونها اسرائیل در منطقه ما جریان داره. یکی از طرفین باید حذف بشه. در غیر این صورت این جنگ تمومی نداره. سر مثلا میگم دو تا رودخونه و خوزستان و مثلا ایلام نیست که بگیم آقا اینها رو دشمن گرفت تموم میشه میره. نه، سر حذف حاکمیت، موجودیت، تمدن یک ملته. و ایران 45 سال برای چنین روزی آماده شده بود. ضعف‌هاش هست، نقاط ضعفی که به خاطر رشد تکنولوژی سالهای اخیر مخصوصا هوش مصنوعی که به وجود اومده پیدا شده، اینها همه هست، اما داره جبران میشه و قدرت ایران روز به روز داره افزایش پیدا میکنه. برای اینکه این اتفاق نیفته باید بازی کل منطقه رو تغییر بدن. خب حالا من عذرخواهی میکنم به خاطر مشکلاتی که هست، بیشتر از این نمیتونم صحبت کنم و اگر بعدم صحبت میکنم نوع صحبت ها بدونید که دوستانی که حالا قدیمی هستن بهتر میدونن. به خاطر مراحل درمان و مشکلاتی هست که تو این 2 ماه هست نمیشه صحبت کرد، نمیتونم صحبت کنم و زمان صحبت باید محدود باشه. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. حتما از کانال حمایت کنید لطفاً و خصوصا به دوستان خودتون معرفی کنید کانال رو. زحمت زیادی کشیده میشه واسه این تحلیل ها. شرایط طبیعی نیست واقعا و حالا هزینه اینا جای خود زحمت زیادی کشیده میشه که این تحلیل ها آماده بشه واسه دوستان. و تنها خواهشی که از دوستانی که استفاده میکنن منابع رو اعلام کنن. آقا چه اشکالی داره؟ شما تحلیلگر هستی، نویسنده هستی، ادمین هستی، داری از مطالب کانال یا اینجا استفاده میکنی از تحلیل ها، هر از گاهی بگو کانال شهر خورشید مطالبش خوبه، شما برید اونجا اونها رو ببینید. اگر واقعا قصد شما خدمت به ایران و این هست که برای کشور دارید کار میکنید، کار رسانه‌ای میکنید، اینکه بیان کنید منبع صحبت‌ها یا تحلیل هاتون از کجا میاد، کار ضد ایرانی نمیشه. برخی از دوستان میان تحلیل های کانال رو برمی‌دارن، اسم خودشون رو میزنن زیرش و منتشر میکنن. خب برخی کمی از اینها سوء استفاده گر هستن، فرق با دزدی نداره، اما مابقی خب این عزیزان قصدشون این نیست. خواهشاً منابع رو اعلام کنید که کار دیده بشه، زحمت هایی که کشیده میشه دیده بشه. با دیده شدن کار این کار ادامه پیدا میکنه و نه تنها ادامه پیدا میکنه بلکه رشد میکنه، پیشرفت میکنه و قطعاً خود شما دوستان استفاده های بیشتری خواهید برد. من باز عذرخواهی میکنم اگر بد صحبت کردم، سخت بود. تشکر میکنم. ان شاءالله همیشه در پناه خدا باشید. ان شاءالله قسمت بعدی این تحلیل که قسمت اصلی بدنش محسوب بشه سعی میکنم فردا تقدیم شما عزیزان کنم. یا علی، خداحافظ.